نکته آموزشی، ما یه سیستم داریم، فشار ساکشن 12 پی اس آی، فشار دیسچارج 230 پی اس آی، 240 پی اس آی. همین سیستم نیم ساعت پیش 260 تا 270 پی اس آی بود. اما چجوری ما فشار سیستم رو، کلی سیستم رو، هم ساکشن هم دیسچارج رو آوردیم پایین؟ بعد سایت گلس هم مایع مبرد توش پر نبود، الان خیلی توش پرتر شده. به چه صورتی آوردیم؟ یه نکته خیلی جالب، با هم بریم ببینیمش. نکته اینجاست، ببینید فینای کندانسور رو نگاه کنید، آب و باد گرفته شده برای تمیز کردن، فینا با هم چسبیده. حالا فینای این سمت از همدیگه باز هست، نمای بزرگتر، فینهای به هم چسبیده، فیلم‌های باز. توی کندانسور کوچیک سبز تنها با 1/3 فیلم‌هایی که صاف شده ما میتونیم راندمان بیشتری داشته باشیم و فشارامون متعادل‌تر باشه. از فیلم‌های کندانسور یه چیزی نکته خیلی ساده هست، شاید به چشم نیاد. ببینید فیلم‌هایی با هم چسبیده، کمی باز شدن از هم. ابزار برای این کار وجود داره، شونه فیلم یا اینکه با یه پیشگوشتی باز کنید بین این کار. پس به راحتی با یه نکته خیلی کوچیک توی راندمان بالا بگیرید، کمپرسور هم کمتر آسیب.